این دم غزل و ترانه می بافد برف، با دست سما فسانه می بافد برف. چون شاعر عاشق است این برف سپید، ارمان دل عاشقانه می بافد برف. درود بینندگان عزیز و ارجمند، در این فصل سرد که زمستان نام دارد تمنا میکنیم دلهای شما گرم و خانه هایتان آباد باشد. واقعا امروز این برفی که در زیر پا میبینیم سالیان زیاد است و چشم ما نمیرسید و امسال زمستان پرشدت‌تر و سیر برف آمد. البته از این تهیه‌گران برنامه خوان ادب الهام گرفتند و میخواهیم که با چند از جوانان شعردوست و ادب پرور در ستایش زمستان و در ستایش برف و سردی شعرها را تقدیم شما نماییم. واقعا این فصل زیبا با همه سردی‌هایش و با این برف اسپیدش زیبایی خاص خود را دارد. واقعا شاعران کلاسیک و معاصر در ستایش زمستان، برف و سردی شعرهای زیادی از بر نمودند که در این برنامه ما پیشنهاد شما خواهیم کرد. با ما بمانید. برف میبارد در زمین های دلم، پالیز ها آسوده میخوابند. گرم می آید نفس هاشان چون صدای خواب طفلان. برف میبارد بیش از هزاران خیالی من همه، جامه ها پوشیده از برفی سفید. برف میبارد که یعنی هست از دنیا امید. برف میبرد در حلقه های تور سیمینش، سوی آن شهری که هست و نیست، سوی آن شهری که در آن نیست غیر از یادی نیکی دوستان. کوچه های یادیاران، خانه های یادیاران، چهره های یادیاران. برف میبارد می شود دنیا سفید، خانه ها و کوچه ها و آدمان از سفیدی تازه تر تابد زمین و آسمان. در ردیف این سفیدی ها همه خنده آور می نماید دل سیاهی های انسان. برف میبارد در طی این پرده رازی هست، باز پیری آسمان کرده عالم را سفید. دل سفیدی دارد از مردم امید. برف میبارد زمین آینه در سنگ است، زیستن در که سکوت ناله چنگ است. زندگی را دوست می‌دارم ولیکن برف میبارد، بار بد را آهی من شیرازی آهنگ است. در ادامه برنامه باز هم یک شعر زیبای استاد لایق را پیشنهاد شما می‌نماییم. برف و باران ریخت در هم همچو درد عاشقی، مرغکان بیمکان در خویشتن پیچیدند. شاخساران سرخم و خاموش زیر بار برف، گویا از روزگار خویشتن رنجیدند. من ز پشت شیشه می‌بینم که اهل روزگار، از پی کار و بار می‌دوند بالا و پست. گر غبار برف بنشسته به مژگان یکی، بر رخ دیگر غبار زندگی بنشسته است. میزند منقار اندر سیمهای موجگیر، مرغک تا پی برد از رازهای آسمان. مرغک دیگر
پناه برده است زیر پرده بام، از بلندی بنگرد در جنب و جول آدمان. این بینای روبرو چون مخزن پوشیده است، سر برون نارد کسی از شیشه بالکان او. برف می بارد به شدت تا دم شام سحر، چون زمستان است اینک نوبت دوران او. برفی دیر انتظار می‌بارد، با هزار افتخار می‌بارد. گویا قهر عاشقی خشمگین به سر و روی یار می‌بارد. گویا قصد گیرد از دنیا، وحچ دیوانه‌وار می‌بارد. دیرگاه انتظار بنشستیم، بین کنون بیشمار می‌بارد. برف نوری به چشم انسان هاست، همچو فیض دیار می‌بارد. گه به شدت گهی دیگر باشد، سیم سیم تار تار می‌بارد. همچو فیضی به تاجیکستانم، تا به فصل بهار می‌بارد. برف می‌بارد دل من را چی مفتون می‌کند، در وجودم شادی را از شادی افزون می‌کند. رنگ اسپیدش بود نور به تاریک دلم، سرد سرد است ولی اینقدر گرم خون می‌کند. هر کجای بنگرم بشکفته بینم غنچه اش، سحری بشکفتش مرا پابند و افسون می‌کند. جلوه دارد زمین با برف عروس نازنین، اشوه و ناز و کرشمه سوی گردون میکند. برفی سفید حرفی سیاهی مرا ببخش، بیهوده سال رفت رفاهی مرا ببخش. ناگاه آمدی ز دیار فرشته ها، دیدم ز بس که دیر نگاهی مرا ببخش. خاصی تو سردی است ولی سوز خاص من، در نزدم آب می شوی آهی مرا ببخش. با پای خط کشیده زنم مهر بر رخت، 3 ماه است منصب و جاهی مرا ببخش. بر دامن نمازی تو سجده آورم، با گونه های پاک گناهی مرا ببخش. راه از دلت کشاده روانم به 4 سوی، از خویش مانده نقش گواهی مرا ببخش. این ادامه برنامه خوان ادب است و یکی از شاعران دربار سامانیان امیر آقاچی که همروزگار شاعر دقیقی است، بارش برف را خیلی زیبا و واقعی تصویر کرده است. به هوا در نگر که لشکر برف، اندرو چون همه کند پرواز، راست همچون کبوتران سفید، راه گم کردگان ز هیبت باز. امید بینندگان عزیز، چگونه زیبا ریزش برف رو وصف کرده است که در آن عصرها تا به امروز زبان ما به همین زیبایی باقی مانده است. و البته سعدی نیز در یک بیت تأکید کرده میگوید: هر کی دانه نفشاند به زمستان در خاک، ناامیدی بود از دخل به تابستانش. مجتبی حیدری گفته است: با برف بپوشان تنی لخت درختان، لبریز و پر از شرم و حیا بود زمستان. استاد لایق میگویند نفسی برف میزند به دماغ، چشمه ها ناپدید گردیدند. رستم وهاب شاعر خلقی تاجیکستان گفتند که زمستان گفت یک عالم سپیدی،
چرا آوردم و تو ناامیدی؟ زمستان می رسد زیبی زمین برف، به هر یک ذره اش سحر آفرین برف. چی ناتکرار و زیبا آب گردد، نشسته بر جمال نازنین برف. بسوزد جسم و جان از سردی او، بسد سردی است آخر آتشین برف. به دامان شب و روزی زمستان، جلاناک و سپید و نخرگین برف. برد از دل سیاهی چون سپید است، زیای چشمهای آدمین برف. نه تنها باعث رزق من و توست، فرح بخشنده قلبی حزین برف. چه خوش از آسمان بر سر بریزد، چو صد برگی سفید و یاسمین برف. برف و باران ریخت در هم همچو درد عاشقی. مرغکانی بیمکان در خویشتن پیچیدند. شاخساران سرخم و خاموش زیر بار برف، گویا از روزگار خویشتن رنجیدند. جامعه سیمین به بالای بلندی کوسار، سیم در سنگ است انسان دلنشین و استوار. برف با بالی فرشته می نشیند روی برف، سیم تلتل می کند بهر جهاز نوبهار. کاجهای سبز زیر برف ایستادن راست، راستان در هیچ احوال نیفتن از وقار. رستم وهاب شاعر خلقی تاجیکستان گفتند که زمین از برف روشن‌تر ز ماه است، تفاوت نیست دیگر در شب و روز. به چشم ذره‌بین هر ذره برف بود یک نسخه از گل‌های نوروز. بگذار روی راه‌ها، کوه و کمرها، دشت و صحرا و روی بام‌ها برف پوش باشد، اما تمنا می‌کنیم بینندگان عزیز که هرگز برف غم روی بام زندگی ما و شما نبارده باشد. با گفته شاعر سرمد، در طرفگاه سرمد عاشق به گوش یار گفت، برف غم هرگز نبارد روی بام زندگی. با این تمنای نیک میرسیم به پایان برنامه نوبتی خوان ادب. تا دیدار دیگر مظفر و کامیاب باشید. خیر.